مسئله 1/70. توی این مسئله دو تا تکه چوب داریم که با زاویه تتا به هم متصل هستند. میگه اگر که تنش مجاز توی کشش 2.5 KSI و توی برش 1.3 KSI باشه، بازه مجاز برای تتا رو طوری پیدا بکنید که ضریب اطمینان حداقل 3 باشه. خب اول من این تکه های چوب رو مساحت و نیروهاش رو حساب بکنم. تکه پایینی رو من کشیدم، این زاویه تتا هست، اینجا نیروی پی داره وارد میشه که مقدارش هست 2.4 KIPS. این نیرو تجزیه میشه به مؤلفه های افقی و عمودی. این زاویه هم تتا هست، پس مؤلفه عمودیش میشه 2.4 کوسینوس تتا و مؤلفه افقیش میشه 2.4 سینوس تتا. همچنین مساحتی که این نیرو داره روش وارد میشه، این مساحت، اگر این مساحت رو من A0 در نظر بگیرم، مساحت مورب میشه A0 تقسیم بر کوسینوس تتا. خب حالا میرم برای هر کدوم از قسمت های تنش های عمودی و تنش های برشی مقادیرش رو حساب میکنم. برای تنش عمودی ما داریم حد اکثر تنش مجازش 2.5 KSI هست، پس از رابطه سیگما برابر با پی به آ استفاده میکنم. تنش مجاز هست 2.5، ضریب اطمینان رو داریم 3. نیروی عمودی میشه 2.4 کوسینوس تتا، پس میذارم 2.4 کوسینوس تتا تقسیم بر مساحت. خب A0 تقسیم بر کوسینوس تتا. A0 هم ابعادش رو این پایین داریم، اینجا میشه 2 ضرب در 1.25. کوسینوس تتاش هم میاد توی صورت، تقسیم بر کوسینوس تتا بوده، میاد توی صورت. خب میتونیم از این رابطه تتا رو به دست بیاریم. مقدار تتا رو حسابش کنم، من 2.5 ضرب در 2 ضرب در 1.25 تقسیم بر 3 تقسیم بر 2.4 این مقدار کوسینوس 2 تتا رو میده. ازش رادیکال میگیرم و بعد ازش کوسینوس معکوس میگیرم. یک مرتبه دیگه حساب کنم، 2.5 ضرب در 2 ضرب در 1.25 تقسیم بر 3 تقسیم بر 2.4 ازش رادیکال هم بگیرم و یک کوسینوس معکوس. مقدارش میشه 21.3 درجه. خب حالا بیایم سراغ تنش برشی. در قسمت برشی داریم تاو برابر با نیرو به سطح مقطع. خب تاو تنش برشی رو داریم 1.3 KSI، 1.3 ضریب اطمینان رو داریم 3. نیروی برشی رو داریم 2.4 سینوس تتا. مساحت رو داریم A0 تقسیم بر کوسینوس تتا. کوسینوس تتاش میاد توی صورت. A0 هم که بود 2 ضرب در 1.25. خب میتونم این مقدار سینوس تتا ضرب در کوسینوس تتا رو محاسبه کنم. سینوس تتا ضرب در کوسینوس تتا میشود، مقادیرش رو حساب کنم، 1.3 ضرب در 2 ضرب در 1.25 تقسیم بر 3 تقسیم بر 2.4 میشه ممیز 45 صد. از نسبت‌های مثلثاتی این رو میدونیم که سینوس 2 تتا میشود 2 تا سینوس تتا کوسینوس تتا. پس سینوس تتا ضرب در کوسینوس تتا میشه سینوس 2 تتا تقسیم بر 2. میتونیم 2 رو بیاریم این طرف. پس من میتونم اینجا رو به این شکل بنویسم سینوس 2 تتا برابر با 2 ضرب در ممیز 45 صدم. پس 2 ضرب در ممیز 45 صدم میشه سینوس 2 تتا که 9 دهم باشه. ازش سینوس معکوس میگیریم میشه 2 تتا برابر با 64 و 16 صدم. خب این رو اگه تقسیم بر 2 بکنیم تتا به دست میاد. تتا میشه 32 درجه. پس در مجموع تتا لازمه که عددی بین 32 باشه و 21.3. این میشه بازه‌ای که اگر تتا در این بازه قرار داشته باشه ضریب اطمینان 3 خواهیم داشت.